توی این ویدیو قراره بریم سراغ داستانی واقعی از یک عشق آتشین در دل جنگ و سیاست. عاشقانه‌ای انقدر بزرگ که تاریخ سرزمین‌های روم و مصر رو به قبل و بعد خودش تقسیم کرد. پس تا آخر این ویدیو با روایت عشق افسانه‌ای و تاریخی آنتونیوس و کلئوپاترا با من همراه باشید. کلئوپاترا در سال 69 پیش از میلاد به دنیا اومد و پدرش بطلمیوس فرمانروای اون زمان مصر بود. وقتی که بطلمیوس در سال 51 پیش از میلاد مرد، اون که فقط 18 سال سن داشت درگیر یک کشمکش درون خانوادگی بر سر سلطنت شد. با وجود اینکه کلئوپاترا بزرگترین فرزند فرعون بود، مردم و جناح‌های قدرتمند در مصر چندان با سلطنت یک زن موافق نبودند. به همین دلیل برای جلوگیری از جنگ‌های داخلی کلئوپاترا با برادر کوچکترش یعنی بطلمیوس 13 ازدواج کرد تا به صورت مشترک بر مصر حکومت کنند. اما طمع بطلمیوس اجازه نداد که این صلح پایدار باشه و جنگی با کلئوپاترا به راه انداخت. هر کدوم از مدعیان حکومت تعدادی از قدرتمندان مصر رو در جبهه خودشون داشتن که خب به دلیل زن بودن کلئوپاترا اکثریت طرف بطلمیوس بودن. در نتیجه کلئوپاترا مجبور شد به سوریه که تحت کنترل جمهوری روم بود فرار کنه. این حرکت کلئوپاترا صرفاً یک فرار بی هدف نبود و نقشه هایی داشت. نقشه‌ای به بزرگی اغوا کردن جولیوس سزار، ژنرال و سیاستمدار روم. اون زمان جولیوس سزار به دنبال این بود که دیکتاتوری خودش رو در روم به راه بندازه و خب بعدش نمی اومد که متحد قدرتمندی هم در مصر داشته باشه. در ادامه با وجود اینکه سزار حدوداً 30 سال از کلئوپاترا بزرگتر بود و همسری هم در روم داشت، رابطه عاشقانه‌ای رو با کلئوپاترا شروع کرد و در جنگ داخلی مصر هم ازش حمایت کرد. در سال 47 پیش از میلاد بطلمیوس 13 در حالی که از نیروهای سزار و کلئوپاترا شکست خورد و در حال فرار بود، در رود نیل در نزدیکی اسکندریه غرق شد. بعد از تسخیر مصر توسط سزار، کلئوپاترا دوباره تاج و تخت رو تصاحب کرد و به سرعت با برادر دیگرش یعنی بطلمیوس 14 که 12 سال داشت ازدواج کرد. این ازدواج هم مثل قبلی فقط با این نیت بود که با ایجاد یک سلطنت مشترک جلوی کسانی که به قدرت رسیدن یک زن مشکل دارن رو بگیره. همچنین کلئوپاترا بعد از مدتی پسری رو به دنیا آورد و اسمش رو سزاریون گذاشت. البته که همه میدونستن پدر سزاریون نه بطلمیوس 14 بلکه جولیوس سزار بود. خلاصه وقتی سزار در روز 15 مارس 44 پیش از میلاد در سنا توسط نمایندگان به قتل رسید که اونم جریان مفصل خودشو داره، روم درگیر هرج و مرج و جنگ‌های داخلی شدیدی شد. از اون طرف که کلئوپاترا متحد قدرتمند خودش رو از دست داده بود، فکری عجیب به سرش زد. اینکه به روم بره و برای فرزندش یعنی سزاریون ادعای سلطنت کنه. اما وقتی توی مسیر طولانی خودش به روم بود، از تصمیمش که واقعاً هم ریسک بزرگی محسوب میشد منصرف شد و به مصر برگشت. منابعی میگن که کلئوپاترا برگشت تا برادرش بطلمیوس 14 رو بکشه و خطر یک جنگ دیگر رو از خودش دور کنه که البته خیلی مستند نیست. در هر حال وقتی مرگ بطلمیوس اعلام شد، این بار کلئوپاترا تاج و تخت مصر رو با پسرش یعنی سزاریون شریک شد تا دیگه به طور کامل روی حکومتش بر مصر تسلط داشته باشه. با اینکه سزار کشته شده بود، اما کلئوپاترا قصد داشت تا همچنان رابطه خودش رو با روم حفظ کنه. در اون زمان هم ژنرالی به نام مارکوس آنتونیوس یا همون آنتونی به قدرت رسیده بود و به عنوان یکی از 3 رهبر مشترک روم شناخته میشد. کلئوپاترا که میدونست آنتونی یکی از همراهان وفادار سزاره، خواست که شانسش رو برای اتحاد باهاش امتحان کنه. برای همین در سال 41 پیش از میلاد قرار ملاقاتی با آنتونی در تارسوس واقع در ترکیه امروزی تدارک می‌بینه.
حالا که از داستان کلئوپاترا با خبر شدیم، بیایید قبل اینکه سراغ ماجرای دیدار اونا بریم، آنتونی رو هم بیشتر بشناسیم و ببینیم چه مسیری رو تا رسیدن به اون روز از سر گذرونده. آنتونیوس در سال 83 قبل از میلاد در یک خانواده اشرافی و نه چندان موفق توی روم به دنیا اومد. پدرش هم فرمانده نظامی بود و در دوران خودش موفق نشد تا افتخار خاصی کسب کنه. جوانی آنتونی بیشتر به خوشگذرونی و وقت تلف کردن می‌گذشت تا اینکه یک چرخش اساسی توی زندگیش اتفاق افتاد. وقتی که به عنوان افسر سوار نظام به شرق فرستاده شد، توی جنگ‌های فلسطین و مصر حسابی خودی نشون داد و به عنوان یک فرمانده جنگی به شهرت و جایگاه خوبی رسید. بعدش راهی گل یا همون فرانسه امروزی شد تا به جولیوس سزار که فامیل مادرش هم بود ملحق بشه. از اینجا به بعد مارک آنتونی تبدیل شد به یکی از مهمترین و مورد اعتمادترین افراد سزار. وقتی سزار داشت توی سیاست قدرت می‌گرفت و پله‌های ترقی رو در حکومت طی می‌کرد، آنتونی هم همیشه کنارش بود. سال 49 قبل از میلاد عضو سنا شد و با تمام وجود از سزار حمایت کرد. حتی وقتی سزار برای اولین بار نشانه‌هایی از دیکتاتوری خودش رو بروز داد، آنتونی نفر دوم حکومتش بود. وقتی سزار بالاخره به قدرت مطلق روم تبدیل شد، دشمناش که اکثرا افراد سنا بودن ساکت ننشستن و به سرعت نقشه قتلش رو کشیدن. آنتونی هم با اینکه از این نقشه باخبر شده بود، نتونست جلوی این اتفاق رو بگیره و در نجات سزار ناکام بود. در نهایت سزار در تاریخ 15 مارس 44 پیش از میلاد در سن 55 سالگی در سنا کشته شد. شرایط آنتونی زمانی بدتر شد که فهمید سزار توی وصیت‌نامه‌اش ثروت و عنوانش رو به پسرخونده‌اش یعنی اکتاویان بخشیده. در واقع تنها فرزند خونی سزار، سزاریون از کلئوپاترا بود که خب مردم روم به خاطر تنفر زیادی که از کلئوپاترا داشتن اونا رو حتی به رسمیت هم نمیشناختن. از طرفی هم آنتونی که تمایلی نداشت میراث دوست قدیمیش رو در اختیار یک جوان 18 ساله بذاره، جنگی رو علیه اکتاویان به راه انداخت. در همین اوضاع هرج و مرج شخص دیگه‌ای به نام لپیدوس که در سالهای 42 تا 46 قبل از میلاد عضو کنسول جمهوری روم بود، با نفوذ و قدرتی که در اختیار داشت اونم ادعای سلطنت خودش رو مطرح میکرد. پس جنگ‌های مفصلی شکل گرفت. آنتونی به حدی در فرماندهی توانمند ظاهر شد که اکتاویان ترجیح داد تا با اون و البته لپیدوس وارد مذاکره بشه. طبق این مذاکره آنتونی، اکتاویان و لپیدوس با هم بر سر یک اتحاد 3 نفره به توافق رسیدن و روم رو بین خودشون تقسیم کردن. بنابراین اکتاویان غرب رو گرفت، آنتونی شرق و لپیدوس هم آفریقا رو. بعد از اون آنتونی در نبرد فیلیپی قاتلان سزار یعنی بروتوس و کاسیوس رو شکست داد و با گرفتن انتقام دوست صمیمیش به یکی از قدرتمندترین و محبوبترین شخصیت‌های روم تبدیل شد. همه چیز داشت خوب پیش میرفت تا اینکه برای مأموریتش به شرق رفت و اونجا با کسی آشنا شد که مسیر زندگیشو برای همیشه تغییر داد، یعنی کلئوپاترا. خب حالا رسیدیم به جایی که بالاخره آنتونی و کلئوپاترا قراره با هم ملاقات کنن. در سال 41 پیش از میلاد مارک آنتونی که حالا یکی از 3 فرمانروای اصلی روم محسوب میشد، برای سرسامان دادن به وضعیت شرق قلمرو خودش به تارسوس در ترکیه امروزی رفت تا با کلئوپاترا صرفاً یک ملاقات سیاسی داشته باشه. در مقابل کلئوپاترا برنامه‌های متفاوتی داشت و حسابی برای این دیدار برنامه‌ریزی کرده بود. کلئوپاترا با کشتی باشکوهی که با طلا مزین شده بود و خدمه‌ای که لباس‌های اسطوره‌ای به تن داشتن، در میان دودهای زئود وارد رودخانه سندوس شد. خودش همجوری لباس پوشیده بود که حاضران اونو شبیه به آفرودیت، الهه عشق یونان تفسیر می‌کردن. این نمایش حیرت انگیز آنتونی رو که خودش هم به جشن و خوشگذرونی علاقه داشت کاملا مجذوب کرد. وقتی اونا پیش هم رسیدن، کلئوپاترا نه تنها با زیبایی بلکه با هوش و سیاست فوق‌العاده‌ای که داشت
آنتونی رو شدیداً تحت تاثیر قرار داد. او به آنتونی فهموند که میتونه متحد ارزشمندی برای حکومت روم باشه و در عین حال با استفاده از جذابیت و بازی‌های ذهنی که در اون استاد بود باعث شد آنتونی فراتر از یک اتحاد سیاسی بهش نگاه کنه. پس از این ملاقات آنتونی که حالا به کلئوپاترا علاقه‌مند شده بود به همراه اون به مصر رفت و زندگی رویایی رو با هم شروع کردن. در این دوران کلئوپاترا و آنتونی مثل پادشاه و ملکه واقعی بر مصر حکومت می‌کردن و جشن‌های بسیار بزرگی رو ترتیب می‌دادن. اونها مراسم‌هایی برگزار می‌کردن و خودشون رو به عنوان خدایان مصری معرفی می‌کردن. آنتونی به عنوان اوزیریس و کلئوپاترا به عنوان ایسیس. این کار باعث شد مردم مصر بیشتر از همیشه اونا رو بپذیرن و اما در روم این اتفاق به مذاق مردم و البته اکتاویان خوش نمی اومد. در سال 40 پیش از میلاد وقتی آنتونی مجبور شد برای حل مشکلات سیاسی به روم برگرده، سنای روم بهش فشار آورد که برای حفظ اتحاد با اکتاویان با خواهر اون یعنی اکتاویا ازدواج کنه. آنتونی که نمیخواست قدرتش رو در روم از دست بده و از بروز اختلافات جلوگیری کنه این ازدواج رو پذیرفت. هرچند که این موضوع باعث نشد که عشقش به کلئوپاترا رو رها کنه و همچنان به این رابطه که از نظر رومیان نامشروع بود ادامه داد. در سال 37 پیش از میلاد آنتونی دوباره به مصر برگشت و عشقش به کلئوپاترا دوباره شعله‌ور شد. اون دو نفر ازدواج غیر رسمی انجام دادن و صاحب 3 فرزند شدن. دلیل غیر رسمی خطاب شدن این ازدواج اینه که رومیان در اون زمان شدیداً با چند همسری مخالف بودن و ازدواج با خارجی ها رو هم اصلاً قبول نداشتن و به رسمیت نمیشناختن. بنابراین فقط در مصر اونا رو زن و شوهر میدونستن و در روم اوضاع اصلاً به نفعشون نبود. حتی سخنرانی ها و نشونه هایی وجود داره که مردم کلئوپاترا رو به عنوان شیطانی میدونستن که 2 از قدرتمندترین رهبران تاریخ رو فریب داده. به خصوص که کلئوپاترا اصلاً اون زن ایدئال رومی ها نبود. زنی که با هوش، سیاستمدار، مستقل و در عین حال فرمانروای یک سرزمین باشه. مورد قبول مردم روم در اون زمان نبود. به خصوص که اکتاویا به پاکدامنی مشهور بود و خصوصیاتی داشت که کاملاً با کلئوپاترا در تضاد بود. همین موضوع باعث می شد که دیدگاه مردم به مرور نسبت به آنتونی تغییر کنه. در ادامه وقتی خبر ازدواج آنتونی با کلئوپاترا پخش شد، اکتاویان با این موضوع اصلاً کنار نمی اومد و در واقع اون موقعیت رو برای حذف بزرگترین رقیبش مهیا دید و از این رابطه برای بدنام کردن آنتونی در روم استفاده کرد. اکتاویان در سخنرانی‌هاش میگفت که آنتونی کشورش رو به خاطر یک زن خارجی فروخته و حالا یک خائن محسوب میشه که دیگه لیاقت فرمانروایی نداره. این تبلیغات باعث شد تا اکتاویان با حمایت سنا و مردم به آنتونی اعلام جنگ کنه. اکتاویان این نبرد رو نه فقط یک درگیری داخلی بلکه جنگی بین رومیان با یک ملکه فاسد مصری جلوه میداد و آنتونی را هم به عنوان خائنی که در چنگال کلئوپاترا اسیر شده معرفی میکرد. سرانجام کلئوپاترا و آنتونی ارتشی متحد تشکیل دادن تا در مقابل اکتاویان ایستادگی کنند و اونو شکست بدن. خلاصه وقتی درگیری ها شروع شد کلئوپاترا آنتونی رو متقاعد کرد که جنگ رو به دریا بکشونه. در سال 31 پیش از میلاد 900 کشتی در نبرد اکتیوم با هم درگیر شدند. درگیری بسیار نزدیک و نفسگیر بود و نتیجه اون چیزی جز شکست آنتونی و کلئوپاترا نبود. پس از نبردی سنگین کلئوپاترا با 60 کشتی از میدون جنگ فرار کرد و آنتونی هم به دنبال اون عقب نشینی کرد. نیروهای باقی مونده هم چاره‌ای جز تسلیم شدن نداشتن و حتی 1 هفته بعد ارتش زمینی آنتونی هم تسلیم شد. با وجود شکست قاطع تقریباً 1 سال طول کشید تا اکتاویان به اسکندریه برسه و آنتونی رو یک بار دیگه شکست بده. در پی این نبرد کلئوپاترا در آرامگاهی که برای خودش ساخته بود پناه گرفت.
آنتونی که فکر میکرد که کلئوپاترا مرده دیگه امیدی به زندگی نداشت و خودشو با شمشیر زد. اما وقتی که در حال مرگ بود پیامی رو دریافت کرد که کلئوپاترا هنوز زنده است و حداقل یک بار دیگه فرصت دیدنش رو داره. با وجود جراحت شدیدی که آنتونی داشت خودشو به کلئوپاترا رسوند و لحظات آخر زندگیشو در آغوش اون سپری کرد. و کلئوپاترا هم پس از مرگ آنتونی خودش رو با سم مار آسپ از بین برد. همچنین باستانشناسان هیچ وقت مقبره‌ای رو که کلئوپاترا و احتمالاً آنتونی در اون مردند رو پیدا نکردند. در ادامه هم اکتاویان سزاریون که تنها فرزند خونی جولیوس سزار محسوب میشد رو اعدام کرد. مصر رو هم به امپراتوری روم ضمیمه کرد و از گنجینه کلئوپاترا برای پرداخت بدهی‌های سربازاش استفاده کرد. و این بود روایت ما از داستان عاشقانه دو تا از بزرگترین و تاثیرگذارترین رهبران تاریخ. البته بعضی جاهای این داستان مثل چگونگی مرگ آنتونیوس کلئوپاترا ابهامات زیادی بین تاریخ نگاران وجود آورد و هر کدوم عقیده خودشون رو دارن. اما خب ما سراغ اون ماجرایی رفتیم که منابع بیشتر و معتبرتری بهشون اشاره کرده. منابعی که در ساخت این ویدیو استفاده شده رو براتون توی دیسکریپشن گذاشتم. اگه دوست داشتین حتما بهشون سر بزنید. اگه از این ویدیو خوشتون اومده لایک و کامنت و سابسکرایب فراموشتون نشه. زنگوله نوتیفیکیشن هم حتما فعال کنین تا اولین نفری باشین که میاین و ویدیو جدیدمون رو میبینین. مرسی که تا اینجای ویدیو با من همراه بودین. تا ویدیوی تاریخی افسانه بعدی مواظب خودتون باشین.